خب منم سلام میکنم به حضار. حالا اینجا فضا خیلی استادیومیه. من به هر حال به همه دوستانی که تو این جلسه شرکت کردن و تشکر میکنم از برگزار کنندگان، به ویژه دوست عزیزم صبحان یحیایی و همچنین آقای ملکیان که در حال حاضر حضور غیابشون رو اینجا شاهدیم و همچنین دوستانی که این کتاب رو باعث شدن که به این شکل الان دست ما باشه دیگه، یعنی مترجمش که من اولین بار اینجا حضوری میبینم ایشون رو و همچنین ناشر نشر مثلث آقای سلیمی. به هر حال فرصت خیلی مغتنمی بود برای من ویرایش این کار. این ایامی که به هر حال از اون فضای قبلی زندگی آکادمیک و نمیدونم اون گرفتاری‌ها خارج شدم، یه فرصت و فراغ بالی پیدا شد برای اینکه بعضی از این کارها رو ویرایش کنم. یکیش هم همون کار کتاب بسیار درخشان ویپاسانا راه وارستگی مال ماهاسی سایدو، ترجمه دوستم آرام پهلوان، و این هم یکی از همون کارها بود اون ایام و به هر حال فرصت خیلی خوبی بود برای من. امیدوارم که تاثیر مثبتی گذاشته باشم روی ویرایشش. و همچنین واقعا قدردانی باید کرد از خود پما چودرون و اون سنتی که این ازش برآمده، یعنی از اون در واقع رینپوشه های تبتی و اون چوگیام ترونپا رینپوشه و اینا. جلسه نقد کتاب معمولاً تا اونجایی که من یادم میاد اکثر مخاطبایی که میان جلسه نقد کتابو نخوندن، بعد از جلسه هم کتابو نمیخونن معمولاً. میخوام ببینن که مثلا حالا چند نفر میان در مورد کتاب تعریف کنن کتاب چیه. خب به هر حال من این کارو قرار نیست انجام بدم و میخوام بر اساس پروبلماتیک خودم، مسئله خودم، تو این فرصت کوتاهی که هست، حالا شدم کوتاه نباشه، اصلا هر لحظه خودش جهانی، تو این فرصتی که هست یه ایده ای از این کتاب رو بگیرم و اون ایده ای که به نظرم از همه ارزشمندتره. شاید جلسه نقد کتاب این تصور رو به ذهن ما میده که ما این کارو میکردیم. من خودم وقتی که تو اون دوران جاهلیت این کارو میکردیم، یعنی وقتی نقد کتاب میکردیم میرفتیم میگشتیم یه جمله پیدا کنیم کتابو بزنیم. در حالی که الان فکر میکنم که برعکس، یعنی ما اگه تو کل کتاب یه جمله پیدا کنیم که ارزشمند باشه، همون میشه روش وایساد، یه چیزی برای ما داشته باشه. این مچگیری و اینا که حالا کاری هم نداره، واقعا چیزی هم تاش در نمیاد. چه برسه به این کتاب که واقعا به نظرم گنجینه ای از بصیرت هاست، خیلی فراتر از کتاب‌های متعارف یا مشابهشه. میشه ساعت‌ها حرف زد. من یه ایده اصلی رو از این کتاب میگیرم و به بهانه این کتاب، با ارجاع به این کتاب، به میانجی این کتاب، خود اون ایده رو ورز میدم. و البته فقط هم یه ایده است، قرار نیست ما در مورد کل جهان صحبت کنیم، قرار نیست به همه سوالات ما پاسخ داده بشه. یه ایده‌ای که حالا توی بیشتر برمیگرده به تمرین فردی، جایی که این کتاب ایستاده. و البته در انتهام 2 تا نقدم میکنم که به هر حال وظیفه خودم از اون جهتم انجام داده باشم. این 2 تا نقدی که اون پروبلماتیک من یا پروژه من فاصله داره با پروژه کسی مثل پما چودرون یا این سبک تمرینات. ایده اصلی این کتاب به نظرم یک چیزه، اگه بخوایم یه نامی براش بگیم، و اون هم گشودگی به ناراحتی. این کتاب برای جزو کتاب‌های اولیه که پما چودرون نوشته، فکر کنم مال سال 96 97. آره دیگه، میشه 20 و خورده ای سال میشه. 26 سال. ببخشید. آیا استاد ملکیان تشریف بردن؟ سلام بخوام. فضا مثل این سیمپوزیوم‌های آتنی خدمتتون میگفتم این کتابای در واقع کتابای دوره اول پما چودرونه. یه کتابی هم داره دوره آخر، فکر کنم 2019 اون، به اسم Welcoming to Unwelcome. ایده همونه، یعنی ما چجوری میتونم ولکام باشیم،
در واقع پذیرا باشیم اون چیزی که برای ما واقعا غیر منتظره است یا اصلا ازش نمیتونیم پذیرایی کنیم هیچ وقت. این همون ایده‌ای که من الان اسمش رو گذاشتم گشودگی به ناراحتی. و اون چیزی که میخوام بهش اشاره کنم اینه که پما چودرو اینجا یه پارادایم شیفتی رو انجام میده در مقابل یا با فاصله از تمام یا خیلی از آثار دیگه که ما خوندیم. خیلی خلاصه از این ایده شروع میکنم که و خود پما چودرو هم از این ایده شروع کرده که ما به دنبال فراریم. ما به دنبال فراریم. فرار از درد. اصلا فرار از درد یه مکانیزم تاریخی چند هزار ساله یا شاید چند میلیون ساله است. از همه چیز هر موجود حسگری از درد فرار میکنه. و ببینید خود چودرو اینجا میگه همه ما معتاد به اجتناب از درد هستیم. زمانی که درد ایجاد میشود دوباره و دوباره به سوی چیزی دست دراز میکنیم که آن را از بین ببرد. شاید بنوشیم یا دارو مصرف کنیم یا فقط آدامس بجویم یا رادیو رو روشن کنیم. حتی ممکن است برای فرار از معذب بودن بیشتر، ناخوشنودی بیشتر و جنبه‌های نفوذ کننده زندگی بکوشیم. کسی صرفاً تیری به سوی ما انداخته یا شمشیری کشیده و ما به جای اینکه اجازه دهیم اینها به گل تبدیل شوند میدویم و به هر طریق ممکن میگریزیم. البته راه‌های بیشماری برای جستجوی لذت و اجتناب از درد، اجتناب از رنج وجود دارد. پس حالا این بحث تیرها به گل تبدیل شوند که اشاره داره به اون داستان بودا، شب روشن زمینی بودا و مارها و اینها که حالا بهش برمیگردیم. پس ما از درد فراری هستیم. چیز خیلی واضحیه. و در مقابل به دنبال شیرجه زدن تو لذتی. یعنی تا درد میاد فرار میکنیم. اصلا درد نیامده فرار میکنیم. حالا خودش هم پما چودرو مثالی میزنه، میگه مثلا تو هواپیما بوده بغل یه مسافری، بعد داشتن صحبت میکنن، مسافر شروع قرص خوردن، بعد میگه که مثلا چرا داری این قرص رو میخوری؟ میگه قرص ضد اضطرابه. میگه الان اضطراب داری؟ گفت نه ولی میدونم برسم اونجا اضطراب خواهم داشت. هنوز درد نیامدهش فرار میکنیم. و از اون ورم لذت هنوز نیامده ما شیرجه میزنیم توش. این مکانیزمی که داریم دیگه. مسئله فقط این نیستش که ما از لذت فرار میکنیم. ما حتی از درد فرار میکنیم. ما به نظرم یعنی میشه اینو بس داد، خیلی هم صحبت کردن در موردش. ما حتی از لذت هم فرار میکنیم. یعنی ما لذت رو هم تاب نمیاریم. لذت رو هم که میبینیم نمیتونیم نگهش داریم، شدیدش میکنیم انقدر تا تبدیل بشه به ضدش. حالا لکان تبدیل پلیژر به ژویسانس رو میگه دیگه. یعنی انقدر اینو شدیدش میکنیم نمیتونیم تحمل کنیم. مثلا غذای خوشمزه انقدر میخوریم تا بالا بیاریم، تا دیگه اسم غذا رو نیار. و حتی نه فقط درد و لذت، ما حتی از امر خنثی هم فرار میکنیم. یعنی اتفاقا بیشتر فرار میکنیم از امر خنثی. خیلی از تمریناتی که مثلا نفس، مثلا مراقبه نفس، امر خنثی است دیگه. اون اصلا غیر قابل تحمل. یعنی بعضی موقع از امر خنثی ما فرار میکنیم به درد یا لذت، حتی به درد، به خاطر که امر خنثی خیلی ملالی که متوجه ما میکنه. به همین دلیله که من اشاره کردم قبلا، مثلا این حرفی که خیلی از مردم میزنن مثلا ما به دنبال آرامشیم، نمیخوام بگم صادقانه نیست، ناشی از ساده لوحیه. چون آرامش یعنی همین دیگه، یعنی توی جایی باشی که آروم باشی، بشینی. ما اون آرامش رو 10 دقیقه هم دوام نمیاریم، یه روز هم دوام نمیاریم، فرار میکنیم ازش، اصلا نمیتونیم تحمل کنیم. چرا؟ چون که حالا این فراره پشتش یه چیزیه، یه سطحی از مواجهه است، مواجهه با خود بودنمون، خود بودن. اصلا فرار از لذت، درد، خنثی، اینا برای اصل ماجرا فرار از خود این بودن است. و اگه واقعا تمرین یه جمله داشته باشه، تمرین درست، اینه که فرار نکن، مواجه شو. پس این یه بحث، فرار. یه بحث دیگه هم اینه که خب ما وقتی فرار میکنیم از یه چیزی، انگار قرار ما یه خودی هستیم، یه چیزی هستیم که داریم از یه چیز آلوده یا درد یا منشأ رنج یا هر چیزی فرار میکنیم. یعنی میتونیم اینو برداریم ببریم یه جایی. اولا پشت خود این فرار، یعنی فرار خود از چیزها، پشتش خب یه سطحی از خودخواهی نهفته است دیگه. خیلی هم روشنه. و تو پما چودرو هم یه جایی اشاره میکنه، میگه وقتی از خودمون محافظت میکنیم تا درد نکشیم، این محافظت به چیزی مانند زره تبدیل میشود. ما هر کاری به ذهن ما خطور میکند انجام میدهیم تا چیز تهدیدآمیزی احساس نکنیم. تهدید که میاد ما سریع فرار میکنیم، یه خودی رو میایم رها میکنیم،
میکشیم از اون وضعیت بیرون. اما مسئله این نیستش که ما فقط داریم از چیزها فرار میکنیم، بلکه ما داریم از این ور چیزها، یعنی از خودی که داره فرار میکنیم، یعنی از مواجهه با خود فرار میکنیم. اصلا یه چیز فراتر از اون، فرار از مواجهه با چیزهای آزارنده یه پوششیه برای فرار از خودمون. و این بحث فقط خودخواهی نیست که من فرار کنم، اصلا توهمی از خود اینجا وجود داره که انگار داره فرار میکنه. یه پرانتزی باز کنم، ببینید تجربه که حداقل من خودم داشتم یا درکی که دارم اینه که خب به هر حال توی جامعه یه سری افراد هستن که از مکانیزم‌های فرهنگی و کلیشه‌ای متعارف تبعیت میکنن و حالا بهشون میگن آدم معمولی، نمیدونم هر چی که هست، بعضی میگن نفوس معطله، ولی کارمندی، زندگی سر کار، مکانیزم‌های متعارف و اینا که خب هستن. اینا خیلیشون ناراضی ان، بعضی‌ها ناراضی نیستن، حالا بحث من اصلا اون نیست. بعضی از افراد از این جمع میان بیرون و پیوند میخورن با ایده موفقیت، یعنی یه سری آدم معمولی ان، یه سری موفق میشن، موفق شدن، مکانیزم‌های موفقیت، معیارهای موفقیت در یک جامعه که اینا یه اقلیتی ان. مثلا شما 1000 تا معمار داری، 5 تا معمار خیلی موفق داری، 1000 تا بازیگر داری، 5 تا بازیگر. نه فقط در مورد این، در استاد فلسفه هستن، 1000 تا استاد فلسفه داری، 5 تا استاد فلسفه خیلی موفق داری، مثلا سلبریتی یا هر چیز. اینا باز توی همون مکانیزم‌های حرص و ثروت و شهرت و اینا هستش، یعنی چیز متفاوتی نیست. حتی فرق نمیکنه طرف معمار باشه، بازیکن فوتبال باشه، استاد فلسفه باشه، خیلی فرق تو این قضیه نمیکنه. من اینو از حداقل در مورد خودم میگم که اون دوره‌ای که من استاد فلسفه بودم تو آکادمی اینا، واقعا این مناسبات قدرت و شهرت و ثروت و رقابت و اینا همه در خود منم بود و اتفاقاً تحت تاثیرش بودیم به شدت و اینا. یعنی اینکه فکر کنیشون فلسفه کسی میخونه پس حتما نه، هیچ فرق تو این قضیه حداقل خیلی فرقی نمیکنه تو این رذائلی کس. ولی نکته اینه که به هر حال یه اقلیتیه و اون شاید اکثریت همیشه چشمشون به ایناست، یه روزی شاید شبیه اینا بشن، مثلا پولدار شن یا موفق بشن یا مشهور شن. اینا هم توی قصه های نمایشی ازشون وجود داره. حالا اینا باز قصه های خودشو داره. این وسط یک گروهی از این جامعه یا از این فرهنگ سعی میکنن از این مکانیزم جدا شن. اینا کسایی هستن که معمولاً وارد بازی به ساعت معنویت میشن. که آره اصلا هرس نزنیم اینقدر برای ثروت، برای شهرت، نه فلان، بیایم کنار آروم باشیم، مراقبه بکنیم، یوگایی بکنیم فلان. خیلی خوبم حسابته، ولی اینا بلا فاصله میافتن تو تله سوپرمارکت معنویت، یعنی سوپرمارکت این فضایی که وجود داره و داستان‌هایی که ما می‌بینیم و اتفاقا یه سطحی از همون موفقیت پیوند می‌خوره تو همین تبلیغات و قواعد موفقیت و همون کتاب‌های معنوی، کتاب‌های خودشناسی، نمیدونم کار شخصی، بازم سیستم‌های موفقیت خودشون. و نکته که می‌خوام بگم اینه که اینم باز به نظرم تو بازی بردگی، به خاطر که اینجا باز همچین برداشتی وجود داره که یه ایگویی هست، یه منی هست که قرار رها بشه از کل این ماجرا. بازم بازی قدرت و بزرگترین سوء تفاهم در مورد تامینات رهایی بخش همینه که انگار که اتفاقا که دلایلش تو خود شرق هم اینجوری نیست که تو غرب هست. فکر می‌کنم که دلایلش این که اون از شرق اومدن به غربش و از غرب اومدن پیش ما شاید این بوده. البته الان از غرب به خود شرق هم رفته، یعنی میگم تو خود هند و چین و نپال و اینا برید باز دوباره نگاه غربی یه غلبه پیدا کرد. ولی به هر حال یه بخشش همینه، یعنی این روی کرد که انگار من بناست آزاد بشم از چیزی، انگار همین من بناست از چیزی آزاد بشه، بناست از درد و آلودگی و اینا، ولی قرار این معنی تغییر نکنه، قرار از این چیزایی آزاد بشه. و این توهم بزرگترین توهمه به نظرم که خیلی هم دوچارشیم. اصلا ایده مهاجرت رهایی بخش اصلا پشتش همینه دیگه. من قراره این جامعه آلوده است، من پاشم برم یه جای دیگه و من اونجا رهاشم. بعد میبینم من اونجا هم همین مشکلات دارم و مثل زندانی که سلولشو با خودش برده دیگه. مسئله اینه که اگه قرار رهایی رخ بده، ما چند خیلی سال پیش یه شاگردی یه کسی بود صحبت میکرد در موردش، تو مدرسه عالی شهید مطهری بود. اونا به هر حال فضای مذهبی اونجا هست و یه چیزی بین حوزه و دانشگاه. میگفت می‌خواست فلسفه بخونه و باباش خودش راضی می‌کرد و باباش یه شرطی گذاشته بود. گفته بود فلسفه میری بخونی ولی ایمان تو از دست نده. خب مثلا چرا طرف فلسفه بخونه؟ بعد اگه فرض کن مثلا اینو نذاره اصلا نمیتونه وارد اون ساعت بشه، ساعت قمار دیگه. مسئله اینه دیگه، مسئله که یه منی هست که اگر ما قرار آزاد بشیم، قرار از خود این منه آزاد بشیم.
و این به نظرم یه سطحی از رادیکالیته رو میده به این رویکرد و رویکردهای مشابه که مسئله اصلا مسئله خود منه. حالا میتونیم بعداً در مورد این صحبت کنیم مسئله بیرون چیه، فقط مسئله سولیپسیسم نیست نه فلان، ولی این به نظرم کلیدترین بحثی که اینجا چودرون مطرح میکنه. در مورد سطح درونی مانع باید گفت که شاید هیچ چیز واقعا به ما هجوم نیاورد مگر آشفتگی خودمان. شاید هیچ مانع سفت و سختی پیش روی ما نباشد مگر نیاز خودمان به محافظت از خود در برابر تحت تاثیر قرار گرفتن. شاید تنها دشمنی که وجود دارد این است که ما شیوه کنونی واقعیت رو دوست نداریم و به همین دلیل آرزو می‌کنیم به سرعت از بین برود. و این حرفا اگر برای فرار از یک مشکل با سرعت 160 کیلومتر در ساعت به اون سوی قاره بدویم، زمانی که رسیدیم می‌بینیم که دقیقاً همان مشکل انتظار ما را می‌کشد، یعنی خودمون. البته اینجا مرز باریکی یا همه چیزو بردن تو خود و اینا، من نمیخوام وارد اون بحث بشم، بعدا نقدش هم میکنم. ولی مسئله اصلی و کلید بحث و تفاوتی که وجود داره بین این رویکرد و رویکردهای مشابه که باعث میشه این کتاب یک کتاب مثل کتابای دیگه یک معنویت و خودشناسی و نمیدونم خودپرورشگری و اینا که خیلی هم باب شده نباشه، دقیقاً از این جنسه. یعنی بنا نیست خود من از چیزی رها بشه، بلکه بناست که یه چیزی، حالا جهان، از من رها بشه، یا یه چیزی اگه مونده باشه، نمیدونم حالا اینکه چه چیزی قرار رها بشه از من، اون سواله دیگه. یعنی من موضوع مسئله است، موضوع پرسشه. حالا شاید یه بودایی باشه بگه که مثلا آناتا، یعنی هیچ منی نیست، یه نمنه. مثلا یه هندو باشه بگه مثلا یه آتمنیه که اون رها بشه، یا یه داویست باشه مثلا بگه فرزانه، یک کاراکتر فرزانه ای از درون من به اون میگم سوژه آزادی، حالا ادب زبان خودم. یه سوژه باید از این اگوه یا از این منه، حالا اگو هم یه بخش کوچیکی از این ماجراست، رها بشه. و این سوژه است که میتونه اتفاقا رهایی رو تجربه کنه، حالا از علیت خارج بشه، حالا بحثایی که میشه از رهایی صحبت کرد اینجا. از توهم این من خلاص بشه. این منه چیه؟ این منه همون آرایش اگویستی حریصانه‌ای که تمام تلاشش اینه که لذت رو نگه داره، تملک رو نگه داره، فرار کنه، همین قصه‌ای که ما دوچارشیم. هر چی حالا باشه، کلاً مکانیزم لذت و درد، یعنی مکانیزم فرار و شیرجه زدن، مربوط به این سطح از منه. این سطح از منه که اتفاقاً باید ازش رها بشه. همین من علی، من برده، من معلول یه سری سلسله علل. ما بنا نیست که تمرین کنیم یا مراقبه کنیم که لذت ببریم. خیلی دورنمای ناامید کننده شاید باشه، ولی حالا البته جلوترم باز ناامید کننده هم میشه، حداقل منظر من. ولی ما بنا نیست که از تمرین مراقبه لذت ببریم، بلکه بناست که از واکنش کور به این سطح دوم که من بهش میگم سطح دوم قاعده شناختی، یعنی همین لذت و درد، فراتر بریم. مثل ترک اعتیاده. اعتیاد هم لذت داره هم درد، هم لذت نشگی داره هم درد خماری. خب حتما معتادا میخوان که لذت نشگی رو ببرن، درد خماری رو نکشن. مثل همه ما تو زندگی میخوایم لذت ببریم، درد نکشیم. اگر ما بخوایم از این چرخه خارج بشیم، حالا اصلا به چه معنای خروج هست و اصلا منم نمیدونم، خیلی حالا یه حرفایی میذارم پراکنده، چیزی که شاید نشان دادنیه نگفتنی. به هر حال ما نمیخوایم به لذت برسیم، یعنی لذت مغایره. مثل معتادی که میگه نه من نشگی رو میخوام باشه ولی خماریه رو نباشه. معلومه که این مسیر به ویژه در گام اول مراقبه، تمرین، از درد میگذره و بزرگترین دروغ به نظرم، حالا باز از سر فریبکاری یا از سر ساده‌لوحی، پنهان کردن این حقیقت که این مسیر دردناکی. انگار تو یه نفر معتاد بخواد ترک کنه، بهش بگی بیا ترک کن که لذت ببری. بعد خب شاید بعدن که ترک کنه یه تصوری از لذت داشته باشه، ولی مسیر دردناکه، باید بس بشه. حالا مدل سمزدایی بشه، درد به این معنا هر چی که تا حالا لذت برده یا حال کرده باید پس بده توی اون فضا. و این مسیر پردردی، به همین دلیل مسیر مراقبه مسیر پردرده و این یکی از معیارهای بررسی این کتاب‌ها یا هر کتابیه. هر کتابی بیاد بگه فقط ما خوشحالی و خندانی و شادی داریم، نشون میده که یا شارلاتان یا ساده‌لوح. مثلا اینجوری نیست سیستم. مثل هر مرکز ترک اعتیادی که بیاد این معتادی رو جلب کنه با اون قصه. و ما خب همه معتادیم دیگه، معتاد این مکانیزم‌های خود تحریکی هیجانی، مکانیزم‌های لذت و درد، همه درون ما، دم دستر این مواد مخدر هم هست، همه توی ماست و این مکانیزم‌ها و این با نورولوژی میشه توضیحشون داد، با مکانیزم‌های روانشناختی میشه توضیحشون داد، با هورمون‌هایی که ما بهش معتادیم، سروتونین، دوپامین، فلان. این یه نکته.
و این نکته که در ادامه این ماجرا هست اینه که خب حالا پس فرض کن ما دردش هم کشیدیم، 48 ساعت 72 ساعت فشار معتاد ترک کرده، اومده بیرون. خب بعدش چی؟ بعدش آیا شادی نخواهیم دید؟ این حرفی که معتادا میزنن. سوالو اصلا میشه پرسید، از خودمون بپرسیم. به این معتاد، یه معتادی که چون من خودم سابقه اعتیاد داشتم دارم میگم، این حقو به خودم میدم نزدیک 20 سال پیش. یه معتاد بهش میگه آقا بیا از زندگی، از این اعتیاد، از این زندگی سگی چی و فلان، بیا بیرون. و خب بعد فرض کنی ترک کرد، اومد بیرون، چی میبینه بیرون؟ همین زندگی که ما داریم تجربه میکنیم، همین فلاکت، بدبختی، اینجا میرسه اونجا نمیرسه، اونجا دنبال پول بوده، اونجا نمیدونم فلانش، و اینجا وضع اقتصادی اینجوری، وضع سیاسی اینجوری. واقعا اینکه میگه اعتیاد رو ترک کن جهان رنگی میشه، جهان همین رنگیه که ما، جهان برای شما اگه رنگیه برای اون معتادم رنگی میشه. مسئله اینه که مراقبه نه خودش شادی بخشه و نه اون جایی که انتها به ما میده امید میده شادی بخشه. خود مراقبه که اصلا مسیر شادی بخشه. یعنی اگه هر وقت شما شنیدید، میگم از اون مدلی که من ازش دفاع میکنم و میخوام بگم پماچودران اونجا وایساده، شاید بعضی از اساتید باشن میگن آقا ما ده ها سال داریم فلان کارو میکنیم و نمیدونم تو اصلا دچار توهمی، اوکی، من حالا به هر حال برداشت خودمو میگم. ولی مراقبه‌ای که به من میگه چشمتو ببند، یه بوی عودی هم روشن کن، یه موزیک خیلی لایتی هم پخش کن، بعد بغل دریا احساس میکنی با موج‌ها داری، این مراقبه نیست، این سیرکه، این مضحک است، این چیزه، این نمایشه. مراقبه تو باید بوی تعفن تو بشنوی. مراقبه باید بری با آشفتگی. کسی که مراقبه کردن میشه مراقبه‌های مثل مراقبه‌های اصیل بودیستی، مثل آناپانا، نمیدونم ویپاسانا، مراقبه سمتایی که شروع میشه، همش آشفتگی، درد، فشار، حالا درد بدنی که تازه خوب بشه، درد بیقراری شدید در 5 دقیقه نمیتونه بشین، 10 دقیقه نمیتونه بشین. این از مسیر. و از طرفی که در انتهام هیچ امنیتی نیست که ببین خب الان این مسیر رد شد و دیگه خیلی خوشحال و خندانه، نه، هیچ تضمینی وجود نداره. تمام بحث اینه که هیچ تضمینی وجود نداره، برخلاف وعده‌ای که مثلا جاهای دیگه میدن. مثلا تو ادیان ابراهیمی بهشت وعده است، آقا شما اینجا درد بکش، اونجا خب دیگه لذت میبری، فقط لذت پایدار. اینجا نمیدونم لذت جنسی تو مهار کن، اونجا به هر حال پایدار. اینجا غذا نخور، اونجا پایدار، میتونی هر چی خواستی بخوری، سیرم نمیشه. وعده امنیت تضمین شده، امنیت پایدار، لذت پایدار. نشون میده این بهشت هنوز از مکانیزم میل خارج نشده، هنوز تو همون چرخه است. اینو بده، اونو بگیر. این بیشتره، اون کمتره. مسئله خروج از این چرخه است. یعنی بازی خروج از این چیزی که حالا من بهش میگم سطح دوم قاعده شناختی، بازی میل، و رفتن به یه جای، یه چیز سطح دیگه ای از مواجهه با میل. کل حرف اینه که به نظر من و با توجه به متن نمیشه نشون داد که پماچودران اشاره میکنه هیچ امنیت پایداری وجود نداره. امنیت پایدار، آرامش پایدار، سکون مطلق، اینا مال زمان مرگ. در زندگی امنیتی نیست. ببینید مثلا باز خودش میگه که فکر میکنیم اگر به اندازه کافی مراقبه کنیم یا ورزش کنیم یا غذای خوب بخوریم همه چیز عالی پیش میرود. اما از نظرگاه کسی که به بیداری رسیده این مرگ است. جستجوی امنیت و کمال، وجد و شادمانی از احساس استواری و بی‌نقصی و خودبسندگی و راحتی نوعی مرگ است. هیچ هوای تازه‌ای در آن نیست. هیچ فضایی برای ورود چیزی که همه اینها را مختل کند وجود ندارد. ما با کنترل تجربه‌مان لحظه را می‌کشیم. انجام این کار باعث می‌شود خودمان را برای شکست آماده کنیم. چون دیر یا زود چیزی را تجربه خواهیم کرد که در کنترل ما نیست. خانمان در حال سوختن است، کسی که دوستش داریم میمیرد، متوجه میشیم سرطان داریم، یه آجر از آسمان میفته به سرمون اصابت میکنه، کسی آب گوجه رو لباسمون میریزه، همین چیزا. شما ورزش کنی امکان داره فردا سکته کنی. هر چی، استاد یوگا باشی هر فردا تق سکته میکنی. نمیدونم استرولوژی رو چک کنی الان امروز چه ستاره، فردا میری تق تو خیابون ماشین میزنه لهت میکنه. هیچ امنیتی نیست. اگه کسی امنیت پایدار وعده میده بازم اون قاعده یا دروغگو یا ساده‌لو. در زندگی امنیت پایدار وجود نداره به این معنایی که ما تصور میکنیم، یعنی لذت پایدار و اینجور چیزا. مسئله رفتن به ورای این ماجراست. چون هیچ وقت این پیام، به قول بودا میگه پیامبران دیگه، پیری، بیماری و مرگ، هیچ وقت ما از دستشون خلاص نمیشیم. هیچ کس نمیتونه وعده بده که تو هیچگاه نخواهی مرد. از همون جنس باقی این وعده ها دیگه. حالا سوالی که برای من پیش میاد اینه که خب اوکی، پس اون رها شدن چیه واقعا؟ حالا به زبان خود بودایی‌ها
که البته ما میگیم بودیسم یک پهنه عظیمی از جریانات رو در بر میگیره که اصلا من کاری الان به اونها ندارم. به این شکل خاص بودیسم تعبدی با این قرائت خاصی که داریم اینجا ارائه میدیم. واقعا سوال برای من همیشه هم بوده با اساتید مراقبه هر جا میرفتیم تو هر دوره‌ای که خب روشن شدگی چیه واقعا؟ روشن ضمیری چیه؟ خیلی هم مطرح میشه بودا شدن چیه؟ اصلا بیدار شدن چیه؟ و خیلی جالب تصوری که اغلب توی حالا نمیگم تو اساتید ولی تو حداقل تو مراقبه کنندگان وجود داره یا تو مردم عادی که مراقبه میکنن وجود داره، یه چیزی از جنس همون لذت، یعنی یه جور نور و پرواز و مثلا احساس خاصی از لذت و شعف و اینا. خب مثلا که چی؟ حالا بعضی از دوستان مثلا میگن یا مثلا ما نشستیم مراقبه کردیم مثلا نور رو دیدیم. خب نور، خب که نوره. به قول آجانچا میگه که منم چرا قوه دارم. مثلا نوره. خب حالا احساس بی‌وزنی کردم. خب چند دقیقه بعد با وزنی باز برگردی سر زمین دیگه. یا احساس شعف کردم. خب یه احساس لذت دائمی مثلا در دقایق انگار تهی شدم از همه چیز. اوکی. بعدش خب یه دقیقه، 2 دقیقه، نیم ساعت، 1 ساعت بعد یه ملالی به آدم دست میده. خب اوکی که چی هستن؟ حالا نور و اینا رو اصلا میشه با نوروساینس توضیح داد که چی شده، اون بی‌وزنی رو میشه توضیح داد با اعصاب تو بدن. مسئله چیزی فراتر از اینه و اونم خرد روشن ضمیری. یه خردی اینجا حاصل میشه. اون خرده است که مسئله است. شاید حتی این جانا و نمیدونم جاناهای چنگانه و نمیدونم نور و پرواز و اینا وعده داده میشه، شاید برای مخاطب عامه که مثلا آقا بیا تو این مسیر، این بازم مشوقی داده میشه بهش از جنس اون لذت. ولی مسئله خرده. یعنی کسی که مراقبه میکنه به یه تجربه ای از خرد میرسه که اینا با مطالعه حاصل نمیشه. اینا 1000 تا کتاب بخونه فرد باید تمرین کنه و اون لحظه چیزی رو تاچ کنه، چیزی رو تجربه کنه. و درک تازه‌ای از پدیده ها اتفاق میفته. در مقابل مثلا آشفتگی که تو ذهن غیر مراقبه کنندگان یا مردم عادیه، اونجا یک وضوحی پیدا میکنه و اینا. اینه که خیلی رادیکاله. یعنی مهمترین چیز، همون مهمترین خرد، اتفاقاً با توجه به رویکردی که پما چودران هم اینجا میگه، مواجهه با خود این بی‌پناهیه. پذیرش خود این ناامنیه. اون چیزی که باز پما چودران بهش میگه بی‌تکیه‌گاهی بنیادین. چون ما تکیه میکنیم دیگه، یا عادت داریم تکیه کنیم یا میل داریم تکیه کنیم به یه چیزی اون بیرون. حالا این چیز میتونه قدرت باشه، معمولا به قدرت تکیه میکنیم. حالا قدرت الهی یا غیر الهی. ثروت باشه، حتی به سلامتی تکیه میکنیم، نمیدونم به علم میتونیم تکیه کنیم، به امنیت پایدار میتونیم تکیه کنیم، به استرولوژی میتونیم تکیه کنیم، هر چی کرد. یه چیزی میخوایم تکیه کنیم که اتفاقا این تمرین بی‌پناهیه. تمرین بیدایه بودنه. به قول پما چودران. ببینید اینجا واسه جای مفصل بحث می‌کنم، من تیکشو میخونم. میگه اگر ما کارهای درستی انجام دهیم، این رویکرد رایج، رویکرد پاداش محور که هم ادیان دارن اینو ساپورت میکنن، هم نظام سرمایه‌داری ساپورت میکنه، هم نظام آموزشی ساپورت میکنه، هم خانواده ساپورت میکنه. ما کار درستی انجام بدیم، شخصی از ما قدردانی مراقبت خواهد کرد. این یعنی فکر کنیم زمانی که به پرستار نیاز داریم، همیشه دایه مهربان وجود خواهد داشت. همه ما مایلیم که از زیر بار مسئولیت هامان شانه خالی کنیم و قدرت را به چیزی بیرون از خودمان تفویض کنیم. و حالا مسئلهش چیه؟ با ابهام و عدم قطعیت لحظه حال باید به آرامش برسیم، بیان که نیازمند چیزی بیرونی برای محافظت از خودمون باشیم. یعنی مواجهه با خود همین، یعنی رهایی از خود همین توهم، رسیدن به اون نقطه بی‌مرجع، به اون بی‌تکیه‌گاه بودن، به اون بی‌دایه بودن. اینجاست که یه تولدی اتفاق میفته که همون من حالا به زبان خودم میگم لحظه تولد سوژه آزاد، اقتدار، خدایینی، حالا همون بحثه که مطرحه. ببین مسئله اینه که پس اینجا آزاد نمیشه از درد. قرار نیست فرد از درد آزاد بشه. قرار فرد از واکنش کورکورانه به لذت و درد آزاد بشه. از اولویت بخشی به مکانیزم لذت و درد خلاص بشه. و این قرار نیست فرد از درد هم خلاص بشه. بعضی میگن مثلا مراقبه درد ما همیشه هست، معلومه درد هست. لذت هم هست. قرار نیست فرد لذت نبره، یا مثلا قرار نیست مکانیزم مازوخیستی و جایگزین مکانیزم مثلا هدونیستی بکنه که. از اون اولویت بخشی به این ماجرا و عمل بر اساس اون قرار خلاص بشه. و این اون خردیه که به نظرم کلید بحثی که داریم و توی خود این کتاب هم بارها تاکید شده روش. و نکته مهم اینه که این سوژه آزاد خودش سوژه منزهی نیست از همه چیز. برخلاف اون تصوری که وجود داریم، منزه بودن از ذهن، منزه بودن از بدن. یعنی تصوری هم به ما داده شده که ما منزه میشیم از بدنمون. چند روزی قفسی ساختند از بدنم. یعنی بدنم یه
قفسه و من قرار ازش رها شم. اتفاقا به نظرم بزرگترین فریب رها شدن از بدنه. بدن رو شما تو مراقبت دست بدین، مراقبه رفته توی فانتزی. به همین دلیل شما همیشه دائما نفس و بدن رو نگه می‌دارید. این بدن، این نه فقط بدن و ذهن، حتی سویه های اون دارک سایت ها، حتی تمام سویه های تاریک فرد که البته خوشبختانه تو روانکاوی اینا به واسطه یونگ و اینا مطرح شده و حالا این نمونه های خیلی عوامانش رو به هر حال ساده تر شدهش، یعنی دبی فورد اینا مطرح کردن. یعنی تمام اون سویه ها، تمام اون سویه های تاریک، اگه قراره چیزی رها بشه، قراره کل این پکیج، کل این مسئولیتش پذیرفته بشه، نه اینکه ما از اینا رها بشیم. و مسئله اینه، اون جمله شکسپیر هست میگه جهنم اینجاست، تمام شیاطین همینجا هستن، از این جنسه. یعنی البته هم به معنای درونی هم بیرونی، حالا میشه در موردش صحبت کرد چجوری این چیزی که درونه در واقع یک نمایندگی از این چیز بیرونی داره. و سویه تاریک ذاتی خود ماست. این اتفاق کی میفته؟ حالا پما چودران اینو میگه، این اتفاق دقیقاً در موقع تنش میفته. میتونیم با مراقبه حاصل کنیم، میتونم بدون مراقبه در لحظه‌ای که زندگی به هم ریخته، همه چیز فرو پاشیده. اسم اصل کتاب همینه، همه چیزها هنگامی که چیزها فرو میپاشه، همه چیز فرو میریزه، همه چیز داره فرو میپاشه. اون لحظه است که میگه که گرانبهاترین فرصت‌ها زمانی به ما داده میشود که گمان میکنیم از مدیریت اتفاقات عاجزیم. زمانی که مشکل بسیار عظیم است و از حد خود بسیار تجاوز کرده. ما درباره خودمون احساس بدی داریم. هیچ راهی وجود نداره که بتوانیم اوضاع رو طوری اداره کنیم که خوب به نظر بیاییم. همون موقع که می‌خوایم فرار کنیم، وضعیت رو ترک کنیم دیگه، یا با یه قصه یا با یه هر چیز. زندگی ما را میخوب کرده است. انگار در آینه به خود نگاه کرده اید و یک گوریل دیده اید. مسئله اینه که ما بتونیم این گوریله رو حفظ کنیم. اگه شما با آینه نگاه کنید و فرشته ببینید، نشون میده توهمه، نشون میده فریبه. گوریله باید حفظ بشه. اون بچه گوریله، اون دارک ساید، اون بچه تاریک تو این تمرین داره حفظ میشه و این چیزیه که آینه آنجاست، تصویر شما رو منعکس میکنه و چیزی که میبینید اصلا خوب به نظر نمیرسه. سعی میکنید جهت آینه رو تغییر بدید، کمی بهتر به نظر برسید، اما مهم نیست چه میکنید، هنوز مثل یک گوریل دیده میشه. این همان میخکوب شدن از سوی زندگی است که هیچ چاره‌ای نمیشه فرار کرد ازش، همیشه اونجاست. البته میشه فرار کرد البته، ولی مسیر اینه که فرار نکنه. راه فرار که همیشه است. پس این وجه هست این کتاب چودرون، یعنی ایده چودرونی که به نظر من درخشانه و خیلی خیلی رادیکاله. و فراتر از اون یا در کنار اون اینه که ما خود امید رو هم رها میکنیم. خیلی رادیکال تر از شد، یعنی بحث چودرون. به این مسئله فقط این نیستش که ما این دوچار مشکلیم فلان، حتی اولین گام اینه که ما خود اون امید به اون شکل از رهایی وعده داده شده، اون لذت پایدار، اون امنیت پایدار رو رها کنیم. اون که ما خلاص میشیم، تمرین کنیم، حالمون بهتر میشه، تمرین کنیم، مراقبه کنم من دیگه عصبیت تو من نیست، خشم تو من نیست، رذیلت تو من نیست، این توهمات رو حتی خود اینم رها کنیم. امید به این که هم امید به این که ما رها میشیم و هم امید به این که ما میدونیم که چجوری داریم رها میشیم، ما میدونیم که راه چیه. اینم باز من اینا نقل قولار میخونم چون صراحتاً چودرون داره اینا رو میگه. ما همه به امیدواری معتاد شدیم، امید به این که شک‌ها و ابهاماتمون برطرف خواهد شد. این اعتیاد اثر دردناک بر جامعه داره. یعنی خود این امیده اعتیاد، ما معتاد به امیدیم. کلی داستان وجود داره برای امیدوار کردن ما در طول تاریخ، فلسفه ها، ادیان، علوم، قصه ها، فلان فلان، فرهنگ ها، همه اینو داستانه برای که انسان امیدوار کنه، انسان بتونه با یه امیدی جمع، اصلا جامعه روی امیدی بنا شده دیگه. نیچه میگه دیگه اگر حقیقت آشکار شود جامعه فرو خواهد پاشید، چون بر دروغ بنا شده جامعه. یا حالا بگیم برای که امیدی بنا شده، یا اون چیزی که حالا من به زبان خودم میگم نظام‌های تمثیلات، حالا نظام‌های تمثیلات ناموجه. حتی خود بودا هم یه سری امیدها میده، ولی نیبانا، خروج از چرخه، نمیدونم قصه ها در مورد سمسارا، اینا هم قصه داره میگه، اونم یه امیدی داره میده. مسئله اینجاست که حالا این با میام به زبان پروژه خودم، اینجاست که ما یعنی پذیرش نیهیلیسم، این ناامیدی هم در سطح تجربه، هم در مکانیزم میل و هم در سطح دانش، یعنی مواجه شدن با خود جهل، چون فرار اصلی فرار از خود جهله. یا خود با چودرون میگه مفروضات ما بنا به عادت، یعنی تمام تصورات ما در مورد اینکه چیزها چگونند ما را از دیدن هر چیزی به شیوهی تازه و گشوده باز می‌دارد. میگوییم اوه آره میدونم، اما نمیدانیم. در نهایت هیچ چیز نمیدانیم. هیچ قطعیتی درباره هیچ چیز وجود ندارد.
این حقیقت بنیادین دردناک است و ما می‌خواهیم از آن فرار کنیم. پس این از این. اما سوال اینه که خب اصلا این تصویری که این مسیر رو اومدیم، این تصویر در واقع چی بهش بگیم، تصویر نهایی یا غایی از یک فرآیند مسیر مراقبه و تمرین و این شکل زیستنه. خب این اصلا چه امیدی داره این تصویر؟ یعنی اصلا یه نفر شاید خود سخنرانی منو تحلیل کنه بگه این بهترین سخنرانی برای اینکه چرا مردم نباید مراقبه کنن، چون اصلا هیچ امیدی نمیده، یعنی چیز ضد امیده دیگه کاملا. و خود چودرون هم یه جایی اشاره میکنه، میگه که اگه ما اینجوری مراقبه کنیم، نگاه صادقانه به ذهن بندازیم، جز بیمارگونگی و افسردگی چیزی نخواهیم داشت. بعد از مدتی وقتی مردم به این شیوه تمرین میکنن، آنقدر احساس گناه و اندوه میکنن که فرو میپاشند و ممکن است به کسی که به او اعتماد دارن، همون استادشون، بگویند در انجام این همه کجاست آن مایه خوشی؟ چرا واقعا آدما بیان این اصلا چرا اینو میگم به اون معتاد بگی این تهشه؟ خب میگه من همون معتاد بودم، حداقل یه دکان میگرفتم، باز یه نشگی داشتم، ولی این که همونم نداره. یعنی مراقبه‌گر میشینه با اون درد بدن، ذهن، عواطف، همه چی میاد بالا. کجاست اون مایه خوشی واقعا؟ سوژه ناامید، بی‌پناه، رها شده در میان هیولاهاش، تازه مواجه شده با اونا. هر لحظه انگاری چراغی روشن میشه تو این تاریکی، وحشتی تمام وجودش رو در بر میگیره و حیران و آگاه از نادانیش. اینجاست که به نظر من میتونه فرد تمرین کننده به اون درگاه برسه دیگه، و این گام نخستی از اون درگاه. من اینو خودم تجویز نمیکنم، واقعا به درد کسانی میخوره که شاید خیلی دچار استیصالن، خیلی نتونستن اون فریبای دیگر رو مثلا تاب بیارن. و یعنی من خودم همیشه به هر کی هم میرسه به من، اول از همه اصلا جوری میگم که طرف بره اصلا، یعنی همون کاری که میکنه رو ادامه بده، به خاطر اینکه اینا رو واقعا نمیشه تجویز کرد. از فرط استیصال، مگه اینکه فرد تمام این، اصلا خود این یه بیماریه کسی که به این مرحله میرسه به نظرم. نیست زندگی سالم و سلامتی عقل کامن سنس اینه که اصلا به این بازی‌ها نرسی، زندگی تو جور دیگه کرده باشی و رفته باشی. وقتی فرد اینقدر دچار استیصال میشه که دیگه نتونه تحمل کنه. من اون زمانی که حالا چون تو این فضا هست، زمانی که خود منم ترک کردم، حرف مال 20 سال پیشه تقریبا، که خیلی به من میگفتن، بعدش مثلا رفتم وارد فلسفه شدیم و درس خوندیم و اینا، خیلی به من میگفتن که چه اراده‌ای مثلا شما تو این همه مواد، اون چیزی که من میزدم، دوزی که میزدم با آمیخته، حالا چیز عجیب غریب. بعد من میگفتم که نه واقعا من اراده‌ای هم نکردم، حال من بد بود، بعد میزدم، بعد بدتر میشدم، نمیزدم بدتر میشدم. مراقبه واسه همچین کسی، یعنی حالش بده تو این فضا، تو این جامعه، تو این زندگی، بعد میره میزنه، یعنی میره خریدی هم میکنه، حالش بده. میره یه نمیدونم رقصی هم میکنه، باز حالش بده. میره یه غذایی هم میخوره، مثلا یه چلو کبابی هم، حالش بده. این یه بیماریه. اگه حالش خوب بود که خب با هیچ از اینا وصل میشد تا یه عمرم، یه 50 سالم بعد تموم میشه و خلاص دیگه، وقت زیادی هم نیستی. وقتی که این حالش بده، خب دیگه چاره‌ای نیست. خب یه راهش هم اینه. این راهیه که برای چنین، من میگم بیماری هستن، نمیخوام ارزشی بهش ببخشم. ولی حالا چه اتفاقی میفته؟ حالا من میتونم اینجا از نوع نوینی از رهایی صحبت کنم، فراروی از چرخه. اینجا اونجایی که گفتیم خودش به ما شد رو با اون نقل قول اشاره کردیم، تیرها تبدیل به گل میشن. چیه این؟ نمیدونم، چیزی نیست که بشه گفت، بشه خون، نشان دادنیه. به قول خود بودا میگه هیپستیکو، دیگه بیا و ببین. ولی حالا من در مورد اینم یه اشاره خواهم کرد، ولی قبل از اون یه مختصری هم در مورد تمرین یه نکاتی بگم و بعد یه اشاره هم به تمرین بکنم که اینجا تمرین خیلی رادیکال تونگلن اشاره کرده و بعد بحثمو جمع میکنم دیگه. خب وقتی از تمرین صحبت میشه، یک به نظرم باید رفع ابهام بشه. حالا من صحبت قبلیم هم همین 6 ماه پیش در مورد تمرین بود و این شاید در ادامه همون صحبت باشه تا یه حدی. در مورد تمرین ببینید، یه مشکلی که این سبک کتاب‌ها دارن، کتاب‌های ارزشمند، حالا نمیگم اونایی که حالا قصه میگن و یا حالا به یه شکل خاصی دارن دوباره همون مکانیزم لذت رو بازسازی میکنن، نه، کتاب‌هایی که به حال دارن از یه سنت خاصی با یه رویکرد اصیلی با یه تمرینی میخوان فراروی کنه از این چرخ فرد، که تو زبان فارسی هم خیلی داریم. هم کتابی که الان به ذهن من میاد، مثلا کتابایی که همین کتاب هنر زندگی که درس گفتار شبانه گوئنکاست و کتاب ارزشمندی، اون دوره ویپاسانای گوئنکا، یا همین ذهن زنزن آغازگر شونری سوزوکی که منتشر شده، هست از این کتابایی که ارزشمنده واقعا و ایده هایی داده.
این کتاب‌ها بدون تمرین بیان میشه. یعنی یه سری بصیرت‌هایی هست تو این کتاب‌ها که حاصل تمرینه، ولی این بصیرت‌ها جدای از تمرین ارائه میشه و بعد فرد اینا رو میخونه. حالا جدا از که خیلی اصلا میگه خب اینا چرت و پرته، اوکی اون به کنار، ولی فرد اینا رو میخونه و امکان داره که حتی قبول کنه. یعنی همین الان شاید شما بعضی از شما اصلا تمرین هم نکرده باشین، به این حرفی که من زدم این کتابو خونده باشین، بگید آقا مثلا چقدر جالب راست میگه، مثلا میشه از ناراحتی استقبال کرد، گشوده بود به جای که مثلا فرار کرد، الان من مثلا نشستم کف زمین مثلا پام زورم درد میکنه، اوکی گشوده باشم مثلا. همینه دیگه، مسیر همینه، تمرین همیناست. اتفاقا تمرین چیز فضایی نیست، همین درد لحظه‌ای، همین روزمره است. اوکی چقدر جالب. بعد فرد میره یه روز دو روز بعدش اصلا رها میکنه، بخاطر که تمرین نکرده. کتاب بصیرت‌های حاصل از تمرین تو خود سوتاهای بودام هست. یعنی الان بعضی راهبا که رویکرد رادیکالی دارن مثل نیانا مولی و اینها اصلا میگن همین سوتاهایی هم که ما میخونیم مثل ماهاساتیپاتانا سوتا، حتی متا سوتا، اینا سوتاهایی که برای یک افرادی که روشن ضمیر شدن گفته شده. یعنی کسایی که حداقل تاچ کردن اون نیبانا، مثلا به قول خودشون میگن سوتاپانا شدن، یعنی به رود رسیده، برای اوناست مخاطبشون. وگرنه ما مخاطبی که مخاطب این متن، مخاطب مردم عادی، اصلا کسی که تمرین نکرده واقعا دچار سوء تفاهمه و این بعد مدتی رها میکنه دیگه. دلیل هم داره، دلیلش اینه که چه میدونم هنوز تمام مکانیزماش داره کار میکنه، تمرین میکنه اون مکانیزم‌ها رو خنثی کنه دیگه. ارادهش در زنجیره، اراده فرد در زنجیره. یعنی مثلا اون معتاد میگه آره من فردا دیگه ترک میکنم، بعد فردا میره میکشه. چرا؟ به خاطر اینکه اون لحظه گفته من ترک میکنم دروغ میگفته، نه داشته صادقانه حرف میزده. اراده نداره و اراده نداشتن خیلی مهمه. به همین دلیل تمرین تمرکزی همیشه اراده شروع میشه، تمرین سمتا از اراده شروع میشه. اراده نداشتن چیزی نیست که نه آقا من اراده دارم زور میذارم، نه شما برو 5 دقیقه ببین میتونی نفست نگه داری تمرکزتو، هزار جا میره ذهنت. اراده نداری. چرا؟ چون مکانیزم های چند ده ساله، چند صد ساله، چند هزار ساله اینا رو به زنجیر کشیدن. چون داره این مکانیزم ها ارتزاق میکنه از آشفتگی ما، هم به لحاظ اقتصادی، هم به لحاظ انرژیک، هم به لحاظ باورمندی، همه چی داره ارتزاق میکنه. پس یه نکتهش اینه مشکل این کتاب ها. یه نکته دیگه‌ش هم اینه که به چه زبانی باید با مخاطب صحبت کنه. زبانی که اینجا با مخاطب صحبت میشه، زبانی که مخاطب بتونه بفهمه و مخاطب رو تشویق کنه که بیاد، و مخاطب زبانی که باش تشویق میشه زبان لذت گراییه. به همین دلیل میگه آقا میری مثلا تمرین میکنی، بعد تناقض همینه دیگه، مثلا می تمرین کنه یه لحظه تجربه میکنه که تجربه خیلی لذت بخشه. خب یارو میگه اون لذت من همونجا دکان میگیرم لذت رو دارم، چرا اونو بخوام؟ مثلا اون لذت نیست، اون یه چیزیه تو ورای لذته و تو براش ترم نداری، چون زبان توده است، زبان مکانیزم ها، زبان از پیش تسخیر شده. تو باید زبان جدید خلق کنی و خیلی موقع به مخاطب میخوای مشوق بدی و به همین دلیل تو همین کتاب هم هست بکرات از لذت، از تله های لذت، تله زیبایی، حالا من نمیخوام وارد اون بشم، اینا تله است دیگه، اینا مجبور مخاطب رو جلب کنی براش، انگار بخوای یه معتاد رو گول بزنی. ما یه استادی داشتیم، استاد چیکونگ بود، میگفت برین گول بزنید مردم مثلا الکی بهشون بگید که آره بیاد که از این فضا بیان بیرون و فلان. میگه اون توجیهش بود میگم معتاد بعد گول بزنی بعد بیاد فلان. من به این قائل نیستم واقعا. من ترجیح میدم زبانی رو داشته باشم که مخاطب فرار کنه، کتابی بنویسم که مقدمه‌شو نتونه بخونه، فوش بده بذاره کنار، به خاطر اینکه این تناقض رو دچار میشه و بعد طرف با این در باغ سبز میاد و بعد هر چی تمرین میکنه این همه مراقبه‌گر در جهان، همه احساس میکنن آقا ما چرا نرسیدیم، کی میرسیم، الان این نوری که من دیدم نمیدونم کدوم مرحله بود، این نمیدونم مرحله اول بود دوم بود و هزار تا بازی دیگه. پس یه مشکلی که این کتابا داره اینه در مورد تمرین و به نظرم با تمرین کرد که وارد شد. یکی دیگه هم این که اصلا به همین دلیل حرف زدن از تمرین، همین الان من دارم از تمرین حرف میزنم، مثلا حرف زدن از تمرین یه جور بی‌معناست. تمرین رو باید انجام داد و این خود این ولی تناقضه دیگه. شما باید به یکی حرف بزنید در مورد تمرین که بیاد قانع بشه بیاد تمرین انجام بده و باید بهش بگی تمرین چیه، ولی تا وقتی که تمرین انجام نده نمیفهمه تمرین چیه. همون پارادوکس تو شناخت هم داریم، اینجا هم داریم. یه اعتمادی باید بکنه به مثلا استاد، شاید نمیدونم اگه فریبش هم نخواد بده فرد، شاید هم از فرط استیصال این کارو بکنه، از فرط استیصال. آخه از اون ور ممکنه هر تمرینی که رهایی بخش نکنه شما برید تو تمرین بعد از 20 سال بفهمید توی تله جدیدی افتادید. مسئله اینه دیگه. این نکته هم هست، این پارادوکس هم باید داشته باشیم، ما هم داریم الان، راه فراری ازش وجود نداره.
یه نکته نهایی هم در مورد تمرین بگم بعد وارد تونگلن بشم و بحثمو یواش یواش جمع کنم. ببین تمرین در واقع پس نه آرامش فارغ از ترس و خشم و عصبیت، بلکه حفظ و مشاهده و پذیرش مسئولیت عواطف و افکار و بدن. اتفاقاً این چیزها، این تجربه به همین دلیل تمرین ضروریه. در اوج ناتوانی و ضعف و تنشه که تمرین ضرورت پیدا میکنه. این خیلی مهمه به نظرم. یعنی خیلی موقع هستن خیلی میگن نه الان تمرین نمیکنم چون حالم بده، یا الان مثلا امروز تمرین نکردم چون که آره حالم خوبه، بذار حالم بهتر بشه تمرین کنم. در حالی که برعکس دقیقاً تمرین مال زمانیه که وقتی طرف اوج اعتیاده دیگه. و این نکته هم که مهمه در مورد تمرین الان بگم، چون میدونم این بحثا گفته میشه دیگه، اینکه تمرین اصلا مراقبه، همین مراقبه معمولی، نشستن، چهار زانو، چش بسته، البته مدلی که اینا دارن با چشم باز انجام میشه. خب اولین واکنشی که ما داریم اینه که خب این یه چیز انفعالیه دیگه، اینکه یکی بشینه اونجا کاری نکنه، اصلا این منفعلانه ترین کار ممکنه دیگه. در حالی که این اتفاقا به یه معنای دیگه توی سطح دیگه رادیکال ترین کار ممکنه. اصلا بیواکنشی رادیکال ترین کار ممکنه. اینکه شما رو هول بدن و بیفتی اینور که کنش نیست، اینکه هول بدن و نیفتی کنشه دیگه. اینکه در یک روز خانه شما یه جا وایسی نشون دهنده که شما چقدر قوی میتونی وایسی جلوی روزخونه. اینجا نشستن بیواکنشی، به همین دلیل اولین تمرینات بیواکنشیه. بیواکنشی اینجا اتفاقا رادیکال ترین کنشه و اوج اقتداره. به همین دلیل اصلا نمیشه اینو گفت آره اینا یه گوشه رفتن، یارو رفته یه گوشه نشسته هیچ کاری نکرده پس بنابراین هیچ کاری نمیکنه. نه، اینجا همین چیزایی که داره مارگو میکوبه در دیوار، اون مراقبه‌گر داره اونا رو میبینه و نسبت به اونا بیواکنش میمونه. اما همین صحبتایی کردم در مقابل اون تمرینی که خود این کتاب پیشنهاد میکنه، البته بازم تو اون سنت بودیسم تبتی واقعا خیلی ابتداییه و اونم تمرین تونگلن. یه تمرین کتاب، من فقط میخوام اینو بگم، حالا خودتونم میخونید ولی این تمرینی که میتونید انجامش هم بدید و بعدش هم شاید بستری بشید، اوکی، ولی به هر حال تمرین اصلا امنی نیست، تمرین خیلی مخربی. تمرین تونگلن. ببینید یه تمرینی ما داریم، تمرین مهر یا متا، که کسایی که تمرین کردن که آشنا هستن باش، از ایده متاسوتا میاد و بعد دادن مهر به دیگرانه، که اونم خب خیلی کار خوبیه. به هر حال منم در واقع تشویق میکنم اگه کسی این کارو بکنه، به دیگران مهر ببخشه. ولی مسئله اینه که تو چیزی میتونی به دیگران بدی، من چیزی میتونم به دیگران ببخشم که داشته باشم و ببخشم. انگار یه فقیری فرض کنیم بشینه گوشه اوناش هیچ پولی نداره، بعد بگه آره من 5 میلیارد دلار میبخشم به فلانی. مهر بخشی ما اکثرا همین چیزا، مثل انرژی دادن به دیگران دیگه. مثلا من به جهان انرژی بدم، تو اصلا خودت همین الان ولت کنن که قش کردی، که پر از انرژی، پر از نفرت و کینه و سیاهی و تنش و تباهی، بعد من میخوام به جهان انرژی مثبت بدم. مثلا انرژی مثبت خیلی مضحکه. حالا من کار به لایه‌های نقد ندارم، ولی در مورد مهر یه مسئله که وجود داره اینه که مهر بخشی، مهر دادن، مهر بخشیدن به دیگران نیازمند یه سطح اقتدار بسیار بالاییه و این سطح یکی از مراحل بالای تمرین. به همین دلیل میگه که حتی تو خود متاسوتان بخونید، بودا میگه که چه کسانی میتونن مهر ببخشن. اولش کسایی توصیف میکنه که اصلا کسایی که تو مراقبه و تو مراحل خیلی جلوان انگار. پس کار هر کسی نیست، سطح خیلی بالاییه که میتونه مهر ببخشه. اما حالا به هر حال نگاه متعارف اینه که ما میتونیم ببخشیم. و یه چیزی هم که خیلی باز مده، همین تو همین بحثا از تو تمرینات یوگا و اینام زیاده و تمرینات تنفسی و مراقبه زیاده، این که همین شنیدیم دیگه که مثلا برو بشین فلان جا، حالا تو طبیعت دم بکش و نمیدونم پاکی طبیعت، انرژی جنگل، هوای پاک و نمیدونم خوبی مادر زمین رو بده داخل و بعد خستگی ها و آلودگی ها و تیرگی ها رو بده بیرون. اوکی، اینم میشه این کارم کرد، حال شما حال فردم بهتر میکنه، ولی خب تمرین خودخواهانه ای، حالا کار به اون نداریم، میتونه این کارم بکنه فرد. نکته اینه که تونگلن ضد این تمرین. تونگلن تمرین مخربیه، خیلی تمرین رادیکالیه. ببینید خود به ماچودرون هم میگه که تونگلن منطق متداول دوری از رنج و جستجوی لذت را وارونه میکنند. ما در این فرایند از الگوهای بسیار کهن خودخواهی آزاد میشویم. ما تونگلن رو انجام بدیم، در ابتدا به ویژه حالمون بد میشه، مریض میشه، به خاطر اینکه اینجوری تمرین غیر بهداشتی هستن به این معنا، چون دقیقاً ضد حمایت از خوده. یعنی چی کار میکنه؟ یعنی دقیقاً برعکسه. شما میتونید برید یه جایی، حالا اینم توصیه کرده، بیمارستان. بیمارستان خوبه، حتی بهتر از قبرستان، چون قبرستان یه زمانی حداقل 4 تا جنازه، 4 تا
تعفن رو شنیده، الان بو تعفن هم تو قبرستان نداریم دیگه، همین سری خاک میکنن طرف. تو بیمارستان دم تمام رنج افراد، صدای اون گریانی که اون دختر داره گریه میکنه، اون پرستار که داره سر اون داد میزنه، بوی تعفنی که وجود داره و اینا، تمام رنج رو در دم درون میدیم و در بازدم اون وقت خاره مهر و آرامش و آرزوی آرامش میدیم. اون موقع اون موقع میشه گفت تمرین مهر واسه دیگری، چون داری درونی میکنی. و این اتفاق وقتی چند بار میفته میبینید حالتون بد میشه، چون واقعا چیزی داره میره تو دیگه، یه بخشی از سیاهی جهان رو داریم درون خودمون. چرا همیشه باید جهان ما رو پالوده کنه؟ بذار ما یک بار جهان رو پالوده کنیم. و این خب خیلی سطح اقتدار بالایی میخواد، خیلی سطح فداکاری بالایی میخواد این تمرین. ضد رهایی فردیه، اینجوری بگم به اون معنای قبلی. یعنی اینجوری بگم اگر فردی هم قرار رها بشه، از منظر رهایی جمعی میره و یه فرد دیگه که رها شده است تولد پیدا میکنه است. خود پما چودرو هم اینجا میگه که بیداری معنوی اغلب همچون سفری به بالای کوه توصیف میشود. ما وابستگی ها و تعلقات دنیوی رو میذاریم کنار، با آرامی قله کوه رو میریم بالا، در اوج نمیدونم از تمامی دردها گذشته ایم. اما مشکل اینه که تنها مشکلی که در این استعاره وجود داره اینه که دیگران رو چیکار میکنیم؟ وقتی ما داریم میریم تا کوه، مثلا تو اوج فلان غار رفتیم، خب دیگران مثلا میگه برادر مستمان، خواهر اسکیزوفرنیکمان، حیوانات رنج دیده دوستانمان، اینا رو چیکار میکنیم؟ رنج اونها ادامه داره و با فرار شخصی ما تسکین نیافته باقی میمونه. پس این سفر میگه سفری رو به پایینه نه به بالا. انگار کوه به جای رسیدن به آسمان به مرکز زمین رفته باشد. با سرعت خودمان بدون هر گونه عجله و تهاجم پایین و پایین‌تر میرویم. با حرکت ما میلیون ها نفر دیگر نیز حرکت میکنن. همراهان ما در سفری از ترس به بیداری. به هر حال این یه بچه جمعی هم پیدا میکنه. پس همون خود رها شدنش از این طریق و در واقع از طریق رها کردن حمایت از من، حمایت از اولویت بخشی به رنج من در مقابل رنج دیگری این اتفاق میفته. که حالا باز میشه نقل قولای زیادی خوند، فرصتش نیست. اگه حالا میشه در مورد این تمرین باز صحبت کرد، یه نکاتی داره، ریزکاریایی داره. اگه بعداً تو پرسش پاسخ دوستان باشه من پاسخ میدم بهش. و جایگزینش رو مهر و شفقت. بعد ناگهان حالا کسی که همین تمرین رو انجام بده یا تمرینای مشابه، همون جایی که میخوای از خود دفاع کنی همونجا رو رها کن. حرف پما چودرو اینه. یه سطحی از رهایی یهویی تجربه میشه. که اون نوع رهایی فراتر از اون مکانیزم هایی که ما داشتیم نقدشون میکردیم. یعنی اون خود منم داره رها میشه، ولی در این حال که من رها میشه قرار نیست مسئولیت من رها بشه. من اتفاقا انگار من داره رها میشه ولی مسئولیت من نسبت به همه موجودات باقی میمونه. میگیم همه موجودات، الان ما شاید راحت بگیم که اوکی ما میتونیم به آدمای دیگه مهر بورزیم، شفقت بهشون بدیم. نه، اصلا باید بریم تو متام همین کارو میکنیم. باید میریم سراغ اون کسی که بیشتر از همه ازش بیزاری میجوییم. مثلا ما میتونیم ترس خودمون رو تجربه کنیم. شب بشین ترس رو تجربه کنیم. ترس و تنهایی. اوکی. بعد ترس و تنهاییمون رو همزمان همدردی کنیم با یه فردی که همین الان تو زندانه و فردا قرار اعدام بشه. اون ترس و تنهایی اون. این هم میتونیم. حالا اگه اون کسی که قرار اعدام بشه نه یک زندان سیاسی قهرمان، بلکه متجاوز باشه، اصلا یه قاتل زنجیره‌ای که ما ازش متنفریم، یا کسی که اصلا خودمون انداخته میشه زندان، آیا میتونیم اون لحظه شفقت داشته باشیم به این؟ اگه کینه داشته باشیم نشون میده ما هم تو همون بازیم دیگه. شفقت به کسی که حتی آره تو این اعتراضات پارسال ما به دوستان میگفتیم همیشه که آقا میرید حتی هر درگیرم هست، هر چیزی هم پیش میاد، نسبت به اون کسی که داره حتی ضربه میزنه به شما، آیا میتونید لحظه شفقت رو تجربه کنید؟ در این حالی که داری رفتی، در این که داری مقاومت میکنی، داری در واقع منفعل نیستی، ولی در همون لحظه چون اون آدم هم یکی بدبخت‌تر از تو دیگه، اونم بیاره رفته مدرسه فلان و اوضاع مالیش اینجوری بوده، یا چون تو بچگی این به جای که تو این کتاب بخونی اون کتابو خونده و همین بوده دیگه، غیر از چیز اون کسی که در مقابل توه. آیا میتونی اون با اون سویه نیکخواه اون ارتباط برقرار کنی؟ چیزی که خودش نمیخواد یا نمیبینه، و البته مردم هم اکثرا نمیبینن، میخوان اون سویه نیکخواه هم سرکوب کنن. اون ایده اصلا سبزی پلو با ماهی از همین اومد دیگه. به هر حال پس بنابراین مسئله شفقت توی جایی که واقعا شفقت ناممکنه، اونه که گشودگی به ناراحتیه.
و اونی که اینجا تیرها رو تبدیل به گل میتونه بکنه و آتش گلستان میشه. اون ایده‌ای که من قبلا یه جایی گفتم در موردش، یعنی گذار از سیاوش به ابراهیم. سیاوش میره در آتش نمیسوزه، میشه رفت در آتش ها نسوخت، ولی این خودخواهانه است. مثلا که چون میشه با آتش رفت و آتش گلستان بشه و اون وقت نور نه فقط خود فرد بلکه جهان آزاد میشه و اون بحثایی که میشه پیوند زد در موردش. این نکات، اون ایده اصلی که در کتاب من دیدم این بود. و حالا دو تا نکته خیلی کوتاه نقدم بکنم که نقدم کرده باشیم. حالا یعنی اونجایی که پروژه من از یک همچین پروژه جدا میشه، یکیش دقیقاً همین بحثی که الان مطرح شد، یعنی انفعال سیاسی. متاسفانه این رویکردها در نهایت همین، مثلا من اخیراً درگیر بحث ماجرا غزه خیلی با اینا مکاتبه و ارتباط و فلان و هم دوستان که خب شما میخواین چیکار کنید؟ یه بیانیه محکومیت هم ندادن خیلی از اینا. آره ما عشق می‌ورزیم، مهر به کودکان هر دو طرف مثلا از این. نه، مثلا این که یه جاهایی شما باید کنش سیاسی انجام بدید. یه جایی حتی باید خشونت ورزید. خیلی این مهمه. و اختلافی که هست، چون اینجا تو بودا ما داریم که خشونت ورزی اصلا خشونت، مثلا اینو توی اصول مبارزه بحث مفصل کردم که ما خشونت موجه داریم. اصلا خشونت فقط سلاح و فلان هم نیست، اونام هست. همین لحن من الان خشونته، همین خیلی موقع کلام اینا خشونته. مگه خیلی موقع شما داد بزنی، یه جایی هست شما اصلا سیلی باید بزنی شاید. ولی خشونت موجه بودنش اینه که این خشونته البته کلی عامل داره و فلان، ولی یکی از مهمتریناش اینه که اون خشونت از سر شفقت باشه، نه از سر خشم. این خیلی مهمه. یعنی حالا تو کتاب اصول مبارزه من مثال زدم از یه قاضی که اشد مجازات صادر میکنه ولی در حال اشک میریزه و همدلی میکنه با کسی که اونجا مجرمه، ولی خب باید صادر کنه چون اینو بعد از جامعه بذاره کنار، بخاطر این جامعه مخربه واسه جامعه، حالا هر دلیلی هم که داشته این کار. مسئله اینه که اینجا خشونت رو به هر شکلی میذارن کنار، یا حالا خشونت نگیم، هر شکلی از خشونت رو. میخوام بگم اولا این یه تناقضی داره، بخاطر که بعضی از لحن صحبت‌های خود اینا خشونت باره، و ثانی هم بحث خشونت موجه. مثلا اون فردی که الان تو غزه هست و تحت فشار، ما برگردیم بهش بگیم نه تو الان خشونت رو بذار کنار و گشوده باش. نه، مثلا که باید طرف در اینا که گشوده است به چی باید سلاح هم دستش بگیره، کارش هم انجام بده. و یه چیز بسیار مهم، تغییر همزمان تغییر خود و جهانه. اگه ما همه چیزو بنزنیم گردن جهان رو فرافکنانه، چیزی که خیلی هم باب شده تو جامعه و مده، درسته این یک جانب است، ولی اینکه همه رو بندازیم گردن خودمون بدون که بخوایم نهادهایی که دارن اینا رو ایجاد میکنن با آموزش و با خرج و پول و بیزنس پشت این چیزی که در اون توه، اگه هیولایی در این توه، یه سیستم بیرون داره با بیزنس پولشو میده، خب بعد بری اونم نقد کنی. در که اون وجوه مصرف گرایی خودتو نقد میکنی، بعد بری با کاپیتالیسم هم بجنگی در بیرون. این یه بچه، یه نقده. یه نقد دومم بخوام بگم و بحثمو جمع کنم، بحث ناتوانی در خلق زبان تازه است که توی صحبتام هم اشاره کردم. ببینید نمیتونه این کتاب زبان تازه خلق کنه، بازم در نهایت میتونه با همون ترمینولوژی مصطلح مردم باید صحبت کنه و گرفتار میشه. من بخوام حداقل پروژه خودم رو بخوام پیوند بزنم و از پروژه خودم پاسخ در بیارم، شاید به این دلیله که این نمیتونه اون مبانی ترمینولوژیک رو خلق کنه، اون رو فقط میشه در متافیزیک خلق کرد. یعنی یک فلسفه، هر نبردی، اصلا اینجوری بگیم هر انقلابی اول یا همزمان در انقلابی در متافیزیک، و این یک نظام متافیزیکی باید خلق بشه که ببینیم مثلا غایت چیه، غایت سطح اول دوم چیه، چرخه لذت کجاست فلان، و بعد از دل این یه ترمینولوژی خلق میشه که تازه بر اساس اون ترمینولوژی میشه صحبت کرد و اون دیگه مخاطبش مخاطب عام نیست. به هر حال اونم بازی خودشو داره، مخاطبی است باید خیلی بیاد تا برسه به اون متن، فهم اون متن. ولی به هر حال این دو تا نقدی هم که من به ذهنم رسید در مورد این کتاب. خیلی ممنون از صبر و توجه شما.